هر چیزی کمش داروست، متوسطش غذاست و زیادش سم است، حتی محبت کردن. هیچ وقت با کسی بیشتر از جنبه‌اش شوخی نکن، حرمت‌ها شکسته می شود. هیچ وقت به کسی بیشتر از جنبه‌اش خوبی نکن، تبدیل به وظیفه می شود. هیچ وقت به کسی بیشتر از جنبه‌اش عشق نورز، بی ارزش می شوی.